به نام یاد خدا، خوش آمدید به یکی از دروس دیگه لاراول. پیش از اینکه درس آغاز کنیم میخوایم براتون بگویم به خاطر از اینکه ویدیوهایی را که ما آپلود میکنیم برای مردم دیگه هم برسد، شما کوشش کنین که ویدیوها را لایک کنین و یگان کامنت بذارید. اگر شما سوال دارین و یا هم میخواین که ما در بخشای دیگه هم ویدیوها بسازیم، لطفا در قسمت کامنت نوشته کنین و همچنان ویدیو را لایک کنین به خاطر از اینکه خود یوتیوب بتونه که اینمی ویدیو را وایرل کنه تا که دیگه دوستای ما از این ویدیو استفاده کرده بتونن. خب من کی هستم؟ اسم ما قیس نظامی هست. فول استک وب دیولپر هستم که بیش از 4 سال در بخش وب دیولپمنت و وب دیزاینینگ و همچنان موبایل اپلیکیشن دیولپمنت اکسپریانس دارم. خب میایم درس ما را آغاز میکنیم. روز گذشته بخش لاگین خواندیم که ما چطور میتونیم که توسط لاراول سانکتوم لاگین شویم. خب به این قسمت اگر مثلا روز گذشته یک مشکل بود که اگر ما یک فیلد و یا هم یک پارامتر به بکند روان نکنم، این قسمت بر ما ایرر میده. اما ایرر چی میکنه که ما را ریدایرکت میکنه به صفحه خود هوم پیج ما که هسته. شما در قسمت هیدرز که بیاین، در این قسمت که نوشته است accept all، اینی را به accept جیسون تغییر بدین که اگر اینجا نوشته کنین، مثلا شما نوشته میکنین accept و اینجا نوشته میکنین application جیسون، این انتخاب میکنین. وقتی که حالا ایره سابمیت کنین ببینین بر ما اونمو validation error میاره که the email field is required. درست است؟ خب حالا میاییم چی میکنیم که بخش رجیستریشن رو میخوانیم. این قسمت اگر من ایمیل یعنی روان کنم به بکند و ایده سابمیت کنم، ببینین توکن ما کرییت شد. اگر بیایم در قسمت دیتابیس ما، در دیتابیس ما در قسمت پرسونال اکسس توکنز که هسته، این قسمت ببینین یک توکن کرییت شده به نام اونمو یوزر. این قسمت تمام توکن هایی که کرییت میشه بر ما نشان میده. خب حالا میایم قسمت رجیستریشن جور میکنیم که به خاطر رجیستریشن ما قبلا آمردیم یک راوت پوست جور کردیم که نامش رجیستریشن ماندیم و ایره در آد کنترلر آوردیم در رجیستریشن و بعد از اون در قسمت آد کنترلر اینجا آمدیم چی کردیم که یک فنکشن خود چی را جور کردیم، رجیستریشن، و اینجا یک ریکوست رجیستریشن که اگر در ریکوستش بریم اینجا گفتیم که ایمیل ریکوایرد است و یونیک باید باشه، پاسورد و نیم. اینی چیزایی است که ضرورت هست که از طرف فرانت اند ارسال شود. خب میایم یک دفعه تست میکنیم که کار میته یا نمیته. میایم در پستمن و اینجا یک ریکوست دیگه جور میکنیم و اینجا پست میگیره و اینجا میایم اینمی کپی کرده و اینجا پیست و اینیش فقط به رجیستر تغییر میدیم و بعد از چی میکنیم میره سابمیت میکنیم. ببینید وقتی که سابمیت کردیم بازم اونمو صفحه یعنی ما را ریدایرکت به هوم پیج و او خاطر در قسمت هیدرز میایم اینی اکسپت از این که هسته ایره به اکسپت اپلیکیشن جیسون تغییر میده و ایره سابمیت میکنیم. ببینید نوشته است که ایمیل فیلد از ریکوایرد، پاسورد و نیم. حالا میایم در قسمت بادی اینجا فارم نوشته میکنم که ایمیل و اینجا میگیم که admin@me.com و اینجا هم پاسورد و پاسورد از 1 تا 8 میگیریم و نیم هم نوشته میکنیم که ادمین. درست است؟ حالی را سیو میکنیم. اینجا گفته که ایمیل قبلا گرفته شده، یک ایمیل دیگه برش میتیم 5 و ایره کرییت میکنیم. ببینید دیتای ما کرییت شد. خب حالا که وقتی کرییت شد باید چی کنیم که یک توکن هم کرییت کنیم، به خاطر از اینکه یوزر وقتی که رجیستر شد اتوماتیکلی خودش لاگین هم شود. در قسمت میایم اینجا که ما یوزر ریترن کردیم، با جای چی میکنیم میگیم اینی دیتای خود مثلا میتونیم از اینجا کپی بگیریم، میگیم که در یوزر اینمی یوزر کرییت شد روان کو و همچنان یک توکن کرییت کو که نام یوزر باشه و یک پلان تکست باشه و با جایش اینمی دیتا را ریترن میکنیم. درست است؟ حالا بیایم اگر رجیستریشن کنیم و اینی یوزر 6 کنیم و اینجا لاگین کنیم، ببینین هم یوزر کرییت شد، در عین زمان یک توکن هم اینجا بر ما جنریت کرد. و اگر بیایم در قسمت دیتابیس ما و ایره رفرش کنیم ببینین یک توکن دیگه به نام ادمین کرییت شد که قسمت ما هم رجیستریشن انجام دادیم و هم یوزر را لاگین کردیم توسط از این توکن. خب حالا میایم چی میکنیم که قسمت لاگ اوت رو کار میکنیم. اگر بیایم در قسمت ما یک ریکوست جور کردیم پست لاگ اوت و در قسمت آد کنترلر اگر اینجا بیایم اینجا ما یک لاگ اوت جور کردیم که اینجا ریکوست یوزر میه.
گفتیم که یه یوزر از خود ریکوست بگی، این هدفش است که این یوزر که فعلا لاگین هست اونمو یوزر بر ما این قسمت بگی و اینمی یوزر تمام توکن هایش که هسته او را دیلیت کو. یعنی به این معنا که اینی توکن ها که هسته تمامش که توسط از یوزر که بک‌اند اینتراکشن داشته می باشه و هم ریکوست های خود روان میکنه اینا را دیلیت کو. این از این یوزره. خب اگر حالا بیایم اینجا یک قسمتی را کپی میگیرم و اینجا پیستش میکنم و اینجا میگم که به ریکوست لاگ اوت برم. درست است؟ و اینجا هم پست میکنم چون که اینجا در راوت ما اینجا پست گرفتیم. درست؟ اگر آلی را روان کنم، اگر سند کنم ریکوست، چون که کدام پارامتر ضرورت نداره که ما روان کنیم، اگر سند کنم بر ما اینجا ایرر میده. خب اول ایرا میایم از قسمت اپلیکیشن جیسون میگیریم که ایرر شبن ما درست نشان بده. اپلیکیشن جیسون و ایرا سند میکنیم. ببینین گفته که توکنز یعنی نل هست، یعنی به این معنی که یوزر ما نمیفهمیم که میال یوزر لاگین هست یا نیست. خب چطور برای لاراول بگیم که یوزر لاگین هست؟ باید این از این توکن هایی که هست، این توکن که هست باید یکیش استفاده کنیم که یوزر بفهمه که یوزر لاگین هست. قبل از او باید کار کنیم که لاراول بفهمه تا وقتی که یوزر لاگین نباشه اینی ریکوست قبول نکنه. به خاطر از او میایم اینمی راوت ما که هست این داخل یک میدلویر میگیریم راوت و اینجا میگم که میدلویر و در داخل از این اگر قسمت بالا ببینین اینجا نشسته است آت سانکتوم. شما میتونین از این هم استفاده کنین و یا هم امین نام سانکتوم اگر میخواین تغییر بدین شما میتونین در قسمت کانفیگ در قسمت آت بیاین و در این قسمت میبینین در قسمت گاردز این قسمت اگر از شما ای هست ای را آن کامنت کنین و اگر نیست ای را نوشته کنین. شما فقط میتونین این را کپی بگیرین و اینجا پیستش کنین و اینیش به API تغییر بدین و درایورش که سژن است را به سانکتوم تغییر بدین و اینی هش فالس هم اضافه کنین. از ما آلردی بود فقط آن کامنتش کردم. این حالی اینجا برش گفتم که نمی API تمام میدلویرها و یا میدلویرهای API مکس اتوماتیکلی از سانکتوم استفاده میکنه. حالا من میتونم اینجا چی بگم؟ میگم از میدلویر آت که API هستن. درست است؟ یک قسمت یا سانکتوم استفاده کرده میتونم و همچنان موج نامش تغییر دادم گفتم میدلویر یعنی آت API. بعد از اینجا میگم ایره گروپ کو که تمام راوت هایی که در داخل از این فانکشن هسته تمامش به این معنا که تا که یوزر لاگین نباشه اینی راوت اکسس کرده نتونه. ببینید حالا اینی چی کردیم که لاگ اوت در داخل از این گرفتیم. اگر حالا باز میره سابمیت کنم بیایم در قسمت لاگ اوت و ایره سابمیت کنم ببینید نوشته است که unauthorized به این معنا که یوزر لاگین نیست. یوزر باید لاگین باشه که بتونه اینمی ریکوست و یا هم اینمی راوت اکسس کنه. خب حالا چطور برای این گفتن میتونیم که یوزر لاگین هست؟ میایم در قسمت اترایزیشن و در قسمت میگیم که توکن و توکن ما که هست بریر است. از این قسمت میایم و اینی توکن ما که هست این کپی میگیریم و برش چی میکنیم که اینجا پیستش میکنیم. وقتی که پیست کردیم حالا اگر سابمیت کنیم ببینید یوزر چی شد؟ لاگ اوت شد. اینی توکن به ادمین میگه که یوزر لاگین هست و یا هم یوزر لاگین نیست. توسط از این توکن ما میتونیم تمام عملیات کار خود انجام بدیم که این حال یوزر لاگ اوت شد. اگر حالا ما بیایم اینجا رفرش کنم ببینید اونمو ادمینی که بود توکنش از اینجا از بین رفت. به این معنی که یوزر لاگ اوت شد از سیستم. خب بازم یک تشریح کوچک براتون میکنم که در قدم اول ما راجستر کردیم، آمدیم اینجا اول یک راوت راجستر جور کردیم و راوت راجستر آمدیم قسمت یوزر اول کرییت کردیم. بعد از او گفتیم که دیتا یوزر هم روان کو و یوزر برش کرییت کو یک توکن که بینی نام و بعد از او اونمو توکن از پلان تکس چیکار ریترن کو. بعد از او دیتا را ریترن کردیم. این به این معنی که هم یوزر رجیستر شد و هم یوزر یک توکن به وجود آمد که توسط از توکن میتونیم چی کنیم؟ با بکند بگیم که یوزر لاگین هست و یا هم نیست. و بعد از او چی کردیم که لاگ اوت کار کردیم. لاگ اوت تا وقت کار نمیکنه که یوزر لاگین باشه. اگر یوزر لاگین نباشه چطور لاگ اوت شه؟ به او خاطر اول ایره در یک میدلویر آت API و یا هم آت سانکتوم میتونیم بگیریم و این معنی که یوزر تا که لاگین نباشه ای ریکوست اکسس نکنه. بعد از او میگیم که فانکشن و بعد از او چی میگیم که اینی دیتای ما را و یا هم امی ریکوست ما را در داخل این گروپ بندازیم و بعد از او که در قسمت اترایزیشن و توکن بریر و اینجا امو توکن که برش انداختیم
چی میشه که یوزر لاگ اوت میشه. اینالی امی سیم توکن اگر باز من سند ریکوست کنم ببینین ان اترایز نشان میده، چون که این توکن دیگه از بین رفت، دیگه یوزر که از این توکن نمیتونه که چی کنه، یعنی دوباره ریکوست کنه. ببینین من این توکن هم از بین میبرم، میگم این توکن هم لاگ اوت میکنم، میگم سند یوزر لاگ اوت شد، درست. حالا اگر بیایم میره رفرش کنم یوزر نیست. اگر باز سند کنم ببینین کار نمیده. به خاطر ما باید دوباره باز لاگین شم، که وقتی لاگین میشیم توکن جدید آمد، توکن جدید از اینجا میگیرم و اینجا چی میکنم، پیست میکنم، باز سند میکنم، ببینین یوزر چی شد، لاگ اوت شد. اینالی این طریقه ازی بود که ما چطور لاگین، رجیستر و یک خود یوزر رو چطور لاگ اوت کرده میتونیم. فردا ایره میخوانیم که چطور ما توسط اینمی توکنی که کرییت کردیم کرار انجام بدیم که یوزر کرییت رید اپدیت توسط زمین انجام بده و تا وقتی که یوزر لاگین نباشه هیچ عملیه را انجام داده نتونه. وقت خوش داشته باشین، ویدیو را لایک کنین، کامنت بتین، اگر جای مشکل دارین میتونین در قسمت کامنت با ما نوشته کنین. وقت خوش داشته باشین، خدا حافظ.